ҳоҷатҳоятон тамом шудааст, милисаро дида мегурезен. Пас ранги ин бародаро границаи Қазоқистон рафта биёен. Хеле ки мебинен ин бародаро хурсанд ҳастанд, соқу саломат рафта омаданд. Шумо низ метавонед рафта омадан гиред. такси бемалол шуморо бурда миёрад. боқӣ дар амони Аллоҳ. худо нигаҳбони маву шумо. ҳазрати рабиа парвои дунё надошт. دنیا را میدانست که چیست، میدانست که دنیا چیست. بازیچه است، بازیچه است طفل فریب این متاع دهر به عقل مردمان که بر او مبتلا شود. نه لایق بر غرور است و نه عزم اعتمادی ها نمی ارزد به این حرفی که کس گوید به من داده است. اونایی را میدانستند، اونا میدانستند که حال دنیا را بپرسیدم من ز یک فرزانه، گفت باد است یا خواب است یا فرزانه. салом дӯстон, бисёри шумо аз простатит тақсим мекашиде. марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метавонам полноценный курс лечения барои простатит. иншаллоҳ ки ҳам мардонаги ба ход мекунад, ҳамчунин желаниям хобаги хуб мекунад, ҳам барои гурда, меъда, қади рӯдҳо беҳад эффективнай. трилибус масин, 2 дона равғани хилба, 1 та қисал ҳинди, 2 пачка фитосвеча. трилибус масин бародаро муҳлатам хобаги дароз мекунад, танара ба ход мекунад, фоизи мания баланд мекунад, желаниям хобаги хуб мекунад. равғанои хилба раи пешобовӣ мекунад, гардиши хуна тез мекунад. ҳамчунин бародаро санг намаки гурдаро мерезонанд, барои гурда воспалениша мегиранд. қисал ҳинди боша против микроб ёрдам мекунад, ҳамчунин бародаро воспалени простатаро мегирад. фитосвечаҳо бошанд бародаро барои воспалени простатаро гирифтан ва раҳи пешобро ҳуй кардан ва ҳамчунин бародаро барои желаниям хобагитро хуб кардан, барои воспалени қади рӯдҳоро гирифтан. марҳамат бародаро, занг бизанед, полноценный курсша ва нархи арзон ба ҳама шаҳрҳо дастовка мекунем. ҳазрати рабиа парвои дунё надошт. دنیا را میدانست که چیست، میدانست که دنیا چیست. بازیچه است، بازیچه است طفل فریب این متاع دهر به عقل مردمان که بر او مبتلا شود. نه لایق بر غرور است و نه عزم اعتمادی ها نمی ارزد به این حرفی که کس گوید به من داده است. اونایی را میدانستند، اونا میدانستند که حال دنیا را بپرسیدم من ز یک فرزانه، گفت باد است یا خواب است یا فرزانه. یا مثال توده برف است در فصل بهار، هیچ عاقل دل نبندد با چنین ویرانه. اونا این دنیا را میدانستند. چی گفت؟ اسألک مرافقتک. حبیب خدا، یگانه چیزی که میخواهم این است که در جنت همراه تو باشم. سؤال من از تو این است، خواهش من از تو این است. حبیب خدا دست بردار، دعای تو در نزد پروردگار قبول است. فقط خواهشم این است که چگونه در دنیا همراه تو بودم در جنت هم همراه تو باشم. اینم میخواهم. حبیب خدا چی گفتن؟ او غیر ذالک. ربیعه غیر این چی میخواهی؟ غیر این چی میخواهی؟ حضرت ربیعه تکرار به تکرار، فقط پهلوی تو را در جنت میخواهم، فقط همراهی تو را در جنت میخواهم. لیکن حبیب خدا چی گفت؟ اعینی نفسک بکثرت السجود. اگر خواهی که فردای قیامت همراه من باشی، خواهی که در جنت همراه من باشی، تو مرا در شفاعتم یاردم کن با 5 وقت نماز خواندن. مرا یاردم کن. گفت شفاعت من برای تو در روز قیامت به اذن پروردگار، خواهی که اجرا شود در دنیا به نماز مرا یاردم کن، از نماز دور نباش. حبیب خدا گفتند اگر شما نماز از برای خدا خوانید، در این یگان مقصد و غرض نداشته باشید. نماز باشد که صدقاً از برای خدا باشد، نماز ریایی نباشد، نماز خودنمایی نباشد، نماز ناامیدی نباشد. دل جدا زبان جدا باشد، او کجا طاعت خدا باشد. نماز بسیار خوب خوانید. حضرت ابوبکر صدیق نماز میخوان،
صحابه های گرامی میگفت مثل چوبی را که در زمین میخلانی مثل همون حرکت نمیکرد، میترسید. حضرت علی رضی الله عنه را نمازخوانیش در کتاب صحابه ها حکایت میکند، در بالای جای نماز میلرزید وقتی نماز میخواند. امروز این بی پروایی ما و شما را فرا گرفته است. در بالای جای نماز با الله صحبت داریم، پروا نداریم. نمیدانیم که ما کدام امر اجرا کرده ایستاده ایم، در پیشگاه کی ایستادگی. دل جدا زبان جدا باشد، او کجا طاعت خدا باشد؟ جسم در خانقاه و دل در سیر، این چونین بندگی چی خط و چی خبر؟ دست در سبحه زبان در یاد، در دست من تسبیح، دست در سبحه زبان در یاد، دل در انجام دنیوی فریاد. ظاهر خود حرقه پوشی ها، ظاهر من اگر ببینند، کسی که بیند میگد این مولوی است یا یگان شیخ است یا یگان صوفی است یا یگان ایشانزاده است. ظاهر خود حرقه پوشی ها، باطن خود مکر و فریبی ها. این چی طاعت چی بندگی باشد، مردنت به که زندگی باشد. حضرت صوفی علیار در مسلکش گفتند. اینا را برای چی ما را گفتند؟ مردنت به گفتند، سخت گفتند، به خاطر گفتند که ما بیدار شویم، به خاطر که ما عبرت گیریم که ما چی کار کرده ایستاده ایم، ما چی وظیفه داریم. این نماز چی مهم در نزد پروردگار است تا که از مهم بودن این ما درکدار شویم. نماز من از برای خدا باشد. در دوام حبیب خدا چی گفتند؟ از جمعه تا جمعه، از جمعه تا جمعه، جمعه گذشت از ما و شما، باز جمعه نوامد. از جمعه تا جمعه، این جمعه که آمدیم، این جمعه هم اگر از برای خدا نباشد شما پاداش نمیگیرین، شما اجر نمیگیرین. جمعه من فقط از برای خدا باشد. جمعه من به خاطر این باشد که روز جمعه روز عید است، روزی هست که از عید قربان و از عید رمضان دیده بالاتر و افضلتر است. این روز روزی برای من باشد که حدیث های رسول اکرم میگوید ساعت قبول دعا دارد. این روز باید که من منتظر باشم و این روز همیشه در آرزوی من باشد که تیزتر آید. جمعه را به خاطر آیم که هم نماز جمعه ما ادا کنم، هم پند و نصیحت را گوش کنم. از جمعه تا جمعه. لیکن جمعه دا آیم و 5 وقت نماز نخوانم، یا جمعه را آمده در اینجا با جماعت خوانم لکن در محله مسجد است، در مسجد جماعت اشتراک نکنم. سخنهای کمال خودجندی. به مسجد هفته از تو کجا یک سجده واحد؟ یک بار میای، در یک هفته یک بار میای. به مسجد هفته از تو، به مسجد هفته از تو به مسجد هفته از تو کجا یک سجده واحد که در آینه زاهد به 6 روز دیگر فاسق. حضرت گفتن میدانین که چیکار کرده ایستاده؟ که در آینه زاهد به 6 روز دیگر فاسق. از جمعه تا جمعه، از رمضان تا رمضان، حبیب خدا گفتن مکفرات ما بینهن. از نماز تا نماز، از جمعه تا جمعه، از رمضان تا رمضان، پروردگار گناه بنده را مغفرت میکند. هر وقتایی که اگر ما دیده و دانسته گناه نکنیم، دیده و دانسته گناه نکنیم،
خداوند آن لغزش و آن سهوایی که داریم همگیش از ما و شما میبخشد. به خاطر این بشارت حبیب خدا از پروردگار مسئلت دارم که خدای مهربان از جمعه گذشته تا این جمعه آن لغزش هایی که از جانب ما این قوم ما گذشت، خدایا همگی را مغفرت بگردان. خدایا همه عبادت های ما را بی ریا گردان. عبادت های ما را از خودنمایی، از خود بیگانه پرستی خدایا خالی بگردان و خدایا ما را در رحمت شامل بگردان. خدایا ما را روز قیامت همراه پیغمبران، همراه شهیدان، همراه مجاهدان، همراهان عاشقان مسجد، محبان الله محشور بگردان و خدایا خاتمه کار همه ما بندگانت را به خیر بگردان. خدایا در دل همه ما بندگانت محبت ذات خودت، محبت حبیبت، محبت قرآن و اسلامت را زیادتر جایگیر بگردان و این جمهوری ما را پروردگارا آباد و زیبا بگردان. رئیس جمهور هم خدا در حفظ امانت نگه دار که برای بهبودی و برای مشکلات ها را از بالای مردم دور کردن سعی و کوشش ها داره. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا توفنا مع الابرار آمین یا رب العالمین. برادرای خیلی عزیز و گرامی، ما یک چند جمعه از پی تبابت و بهبودی های این ساختمان نو بودیم. اینک این بعد قریب 5 جمعه اولی ماه است و ما موعظه داشتیم، اگر یادتان باشد، تفسیر سوره والضحی بود. والضحی واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما تا این آیت قرآن تفسیر کرده آمدیم و آیت رسیدیم الم یجدک یتیما فآوی، که معنا این است که آیا ما تو را نیافتیم یتیم و ای رسول اکرم، آیا ما برای تو جایگاه مأوای آماده نکردیم؟ اطراف این آیت قرآن ما صحبت نداشتیم و انشاءالله این آیت مبارکه را من جمعه آینده انشاءالله برای شما شرح میدهم، برای شما وصیح میکنم، زیرا که 3 یا 4 آیت دیگر از این سوره باقی مانده است. اینم به تکلیف چند برادرهای بود که در بین کنده شد، لیکن انشاءالله زنده و سلامت باشیم. این سوره مبارکه را تا به آخر من به شما تفسیر میکنم و خیلی سوالهای زیادم نزد من جمع شده است که چندین جمعه شد که ما فقط موعظه موضوع داریم، از سوال و جواب ها هم خیلی دور موندیم. به این خاطر من خواستم که این جمعه برادرای ما، بعضی مهمان ها در این جمعه ما و شما اشتراک دارن، اولا از خداوند مسئلت دارم که پی قدوم همه این مهمان هایی که من زیارت کردم یا زیارت نکردم، همگیش خداوند در این شهر ما و شما مبارک بگرداند. صحت و سلامت آمدن، آن نیت ها و آن بهبودی هایی که در دینشان میخواستند، خداوند موافق نیت هاشان جزای نیک به اینها نصیب گرداند و صحت و سلامت خداوند به خاندانشان رساند. یک برادر ما برای گذرانیدن یک معرکه داشته است، از ما بسیار خواهش کردند
و اینجا یک مکتوبم به دستشان آوردن که من با او واخوری کرده میتوانم نمیتوانم، همین مکتوب مرا جواب گردان. جواب همین مکتوب مرا میگردانی و با من وعده میدهی که در معرکه من اشتراک میکنی یا نمیکنی و دیگر اون مکانی که زندگی میکنه دیگر من نام نمیبرم، زیرا شاید اینجا دبد دوام مکتوب یکون سخنی میبراید تا که همون پیشواهایی که الحال اینجا یاد شده است اونها مثال نرنجند. به این خاطر خواستم سوال این برادر را جواب میگویم و جمعه آینده انشاءالله من به شما موضوعهایی که داریم باز آغاز می شود. السلام علیکم اکای حاجی مرزا. داملای محترم، من شما را بسیار دوست می دارم، لیکن یک چیز مرا بسیار ناراحت می کند. می خواهم شما را در توی خودم بیارم، لیکن ملاهای ما را نمی مانند. می گویند که اینجا ملا نیست که از کلاب ملا میاری و می گویند که ملای بیار که ایشان زاده باشد تا که در این خانه برکات شود. داملا شما ایشان هستید یا نه؟ من شما را میخواهم چی کار کنم؟ اگر گویم که حاجی مرزا ایشان هست آیا دروغگو هستم؟ من خودم ایشان نیستم. دویم سوال، آیا حضرت عمر مینوش بود یا نه؟ این سوال نزدیکی من یک هفته پیش در حصار بودم، اونجا هم همین سوال شد که وقتی ما میخواهیم شما را در معرکه خودمان حاضر کنیم پیشواها ما نمیگذارند که شما در معرکه های ما اشتراک کنید. راستی با ما جواب شد که در اونجا گفتیم معرکه ختنه بود، اونجا ما جواب گفتیم، جواب مناسب گفتیم. شاید که اونها خواستن که ما عصبانی شویم، لیکن من آدم عصبانی نیستم. من شکر کتاب صبر بسیار خوب خواندگی هستم و صبر برای خودم بسیار پیشه کردگی هستم. هر مشکلاتی که بالا می آید والله که فقط صبر میکنیم. ان الله مع الصابرین است. این برادر ما را دوست نمی دارد، بلکه اینا سخن خدا و پیغمبر را دوست می دارد. اینا می خواهند که در مجلس هاشون صحبت های شود که مردم از اونجا فایده گیرند. به این خاطر است پیشواها نمی مانند. لیکن این برادر می گوید من ایشان نیستم. خیلی مادام ایشان نباشی شخصی را بر که ایشان نباشد، ایشان باشی خیلی ایشان ببر. راستی بار اگر منم که ورق زنم تاریخ حیات خود ما یا تاریخ گویم گذشتگان ما نیز از جمله همون سیدزاده ها و ایشان ها هستیم، لیکن والله که تا امروز من همین ایشانی و سیدزادگی را برای خود مایه افتخار قرار ندادم که من فلانی هستم، زیرا که مرا آیت های قرآن و احادیث های رسول اکرم نگذاشت که ما دعوای ایشانی و سیدزادگی کنیم، نگذاشت. این آیت ها پیش راه ما را گرفت و گفت اگر تو دعوای ایشانی و سیدزادگی کنی تو غلط کردگی هستی. به این خاطر من این دعوا نکردم. من صدقه همون ایشانی می شوم که در اصل پیرو آیت قرآن و
پیرو احادیث های رسول اکرم باشد، ایشان باشی دعوای سیدزادگی کنی، دعوای گویم که نبیره های پیغمبر کنی، لیکن یک گویم که کینه داشته باشی، حسد داشته باشی، آخی ایشان زادگی و سیدزادگی برای تو هیچ منفعت نمی بخشد. حبیب خدا حسد نداشتند، حبیب خدا کینه نداشتند. حبیب خدا حضرت بلال که از حبشیستان بودن دوستش می داشتند، از حبشیستان بود، عرب نبود. حضرت مولوی رومی میگوید اسود از توحید احمر می شود. این اشاره به حضرت بلال بود. حضرت بلال در رنگ، در صورت هیچ زینت و زیبایی نداشتند، لیکن حبیب خدا بلال گفت فقط از آن تو میدهی، فقط از آن از توست. اسود از توحید احمر می شود. حضرت مولوی میگوید ببین اسود گفته سیاه را میگویند، احمر گفته سرخ میگویند، عرب ها را بسیارتر سرخ پوست میگویند. میگوید انامین اسود، انامین سیاه پوست وقتی توحید برای خود اختیار کرد، وقتی خدا شناس شد، وقتی قرآن شناس و پیغمبر شناس کی شد، ویم احمر شد، ویم عرب شد. اسود از توحید احمر می شود، خیش فاروق و ابوذر می شود. و خیش فاروق و خیش حضرت عمر شد، خیش حضرت ابوذر شد، به خاطر که وی توحید داشت، به خاطر که وی قرآن داشت، به خاطر که وی محب الله بود. که وقتی او را مشرکای عرب عذاب میکردن، به جز کلمه احد از زبانش چیزی نمی برآمد. حبیب خدا نگفت تو از حبشیستان هستی، نگفت تو سیاه‌پوست هستی، تو جدا. حضرت سهیلی از روم بودن، حبیب خدا نگفت تو از روم، تو از ملک عرب نیستی، برای تو جدا اینجا جا نیست برای تو. نگفتن، حبیب خدا جدا نکردن. حضرت سلمان از ایران بودند، حبیب خدا برای خود و یار، برای خود و همصحبت، دوست انتخاب کرد. این بود فعل پیغمبری خدا. مردم جدا نمی کرد، تو کلابی و تو حصاری و تو غرمی. والله که من نمیدانم من کجاگی هستم، من تاجیک هستم، من از تاجیکستان هستم، ما نمیدانیم این چیزا. و همیشه مسئولیتم همین است که باید آن علمی را که خدا به من داده است، اگرچه اندک است، از همین اندک مردم استفاده برند. این از وظیفه من. افسوس که همون برادری، من میدانم که این ایشانی که اگر این سخن گفته باشد، ایشانهای خوب بسیار داریم، ما ایشانهای عالم و ایشانهای خداتر زیاد داریم، لیکن در بین ها بعض جاهل هاشان وجود دارد، بعض جاهل هاشان وجود دارد. حبیب خدا در مدینه منوره بالای اشتر چی گفتند؟ گفتند یا ایها الناس، ای مردم، خطاب به تمام مردم است، همه ملت دنیا. حبیب خدا به تمام دنیا مراجعت دارد، چه ایشان است، چه شیخ است، چه سیدزاده است، چه داملا است، چه مولوی است، چه آدم عادی است، همگیش است. یا ایها الناس ان ربکم واحد، یقین دانین گفت خدای همه شما یک خدا هست. یک خدا داری تو، یک خدا داری. و ان آباکم واحد، یقین دانیم پدری شما یک پدر است، حضرت آدم علیه السلام. حبیب خدا را ببین، خدای همه شما یک خدا هست، پدری همه شما یک پدر است. الا حبیب خدا بود، آگاه باشید، گوش اندازید، گفت لا فضل لعربین علی عجمین ولا لعجمین علی عربین
ولا لاسود علی احمر ولا احمر لاسود. پیغمبر خدا را بینید، یقین دانین گفت عرب بالای مردم غیر عرب با عرب بودن شرف ندارد. مردم غیر عرب، چی تاجیک است، چی تاتار است، چی ترک است، بالای مردم عرب شرف ندارد. سیاه‌پوست بالای سرخپوست، سرخپوست بالای سیاه‌پوست شرف ندارد. حبیب خدا چی شرف چیست؟ شما مردم به نوع به سارت تقسیم نکنید. گفت پیغمبر خدا عرب سارت یکم، فارس سارت دویم، ترک سارت سیوم. به سارت به نوع مردم تقسیم نکنید. هیچ کدام شما در شرف اینت از اینت بالاتر نیستین. گفت پیغمبر خدا. ببین در دوام حدیث چی گفتن؟ الا بالتقوا. شرف شما در نزد پروردگار آن زمان پیدا می شود که تو اگر از خدا بترسی، تو از پروردگارت بترسی، تو نوع یکم در نزد پروردگار هستی. یا ایها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. خدا میگوید در نزد من از همه دیده، ببین ملت جدا نکرد پروردگار، از همه دیده در نزد من آن کسی قدر دارد که از من میترسد. برادرای عزیز و گرامی، به همه شما مراجعت میکنم، به همه طایفه، به همه نوع مردم، از خدا همگی من ترسید. خدای ما یک است، پیغمبر ما برحق است، کتاب ما یک است، دین ما یک چیز است. همگی ما از پروردگارمون ترسید. مثل همون آیت قرآن میگوید یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. ای برادر عزیز، الله میگوید آن چیزی که بین زمین و آسمان است از من میترسد. هر چیزی که بین زمین آسمان وجود دارد، چوبه ها میترسند، درخت ها میترسند، زمین میترسد. الله اشاره دارد شما هم از خدا بترسید. پروردگار به همه چیز قادر است. از خدا بترسید. ما باید به خدا ترسیمان افتخار داشته باشیم. ما با خدا ترسیمان در نزد خدا قدر و قیمت پیدا میکنیم. این نشانه خدا ترسی نیست. زمان ما محل گرایی میکنیم، زمان ما مردم جدا میکنیم، این والله که خدا ترسی نیست. از خدا ترسیم، از خدا ترسیم. به خدا نیکی های زیاد من می آید، خوشبختی های زیاد برای ما و شما پیدا می شود. او قصه یادم آمد که اشان اینجا میگذاریم، مثل که دشمنیه که این برادر به اهل علم دارد، حالا که ما والله که همش دوست می‌داریم، از برای خدا دوست می‌داریم، برای خدا احترام می‌کنیم. برای من موعظه کردن در همین مسجد خودم کفایت می‌کند. وظیفه‌ام در همین جمع انجام یافته ایستاده است. شرط نیست که من مثال در هر یک معرکه ها اشتراک کنم. اگرچه بیچاره خواهش دارند به همین جا 200 300 کیلومتر طی میکنن میآیند، چگونه من سخن امر رد کنم؟ یکی از دشمنهای سرسخت رسول اکرم ابو جهل بود. ابو جهل. میخواهم یک قدرت خدا را برای شما بیان کنم از این قصه که حضرت مولوی رومی بیان میکند. سنگها اندر کف ابو جهل بود، گفت ای احمد بگو این چیست زود. ابو جهل لعین در مشتش چند دانه سنگ گرفت و پنهان کرد. برای پیغمبر خدا را سنجیدن. در بین مردم حبیب خدا را چی میگوید؟ گفت ای احمد بگو این چیست زود.
گر رسولی چیز در دستم نهان، گر خبر داری ز راز آسمان. اگر تو رسول باشی، اگر تو دعوای حقیقی پیغمبری داشته باشی، تو فرستاده خدا به سوی خلق باشی، جبرائیل پیش تو می آمدگی باشد، کنی خبر ده در دست من چی است؟ دست ها محکم پوشیده. رسول اکرم در بین مردم همه منتظر از رسول اکرم چی جواب می آید. گفت چون خواهی بگویم کان چی هاست، یا بگویم آن که ما حقیم وراست. رسول اکرم چی پیشنهاد خوبی کردن. گفتن ای ابو جهل، میخواهی که گویم که در دست تو چیست؟ گفت بله. گفت میخواهی که آن چیزی که در دست داری همون شهادت دید که من رسولی برحقم؟ میخواهی؟ اینش که آسان تر است. من برای تو بیان میکنم در دست تو چیست. لیکن اگر خواهی آن چیزی که در دست داری برای برحق بودن من همونها زبان پیدا میکنن شهادت بدهند. میخواهی همینه؟ گفت بوجهل این دوم نادرتر است. بوجهل گفت بسیار اینش گفت کمچین است. گفت های گفتن خودت گفت میلش، لیکن اینها وقتی که شهادت دهند اینش تعجب آور است. گفت همینش میخوام. گفت همینش میخوام که آنچه که در دست دارم زبان پیدا کنن و شهادت دهند که تو رسولی برحقی. گفت بوجهل این دوم نادرتر است. گفت آره حق بر این قادرتر است. حبیب خدا گفت ای ابو جهل، تو معرفت نداری، تو فرهنگ نداری، تو انسان کامل نیستی. افسوس گفت این چیزی که تو پیشنهاد داری در نزد قدرت پروردگار من پیدا کردن این هیچ قدری ندارد. گفت تو به قدرت خدا شناس نیستی. گفت همون خدایی که والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. در سوره زنبور، در سوره نحل پروردگار چی میگوید؟ رسول اکرم گفت تو از همان خدایی که میفرماید والله اخرجکم من بطون امهاتکم، من آن پروردگاری هستم که شما را ای مردم از شکم مادر بیرون برآوردم. من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا، شما چیزی را نمیدانستین. وقتی من شما را به دنیا آوردم شما هیچ خیرت نداشتین، شما عقل و تمیز نداشتین. مرغک از تخم برآید روزی طلبد، آدمی بچه ندارد خیرت و عقل و تمیز. شاعر میگوید ای مردم، میگوید ببین از شما در دیده یک چوجه مرغ با عقل از درون تخم میبراید، زمانی از تخم میبراید در حال از پای رزق روزیش میشود، فهم شبین. لیکن آدم وقتی تولد میشود نمیداند رزق چیست، تمیز ندارد، فهمیش ندارد. پروردگار گفته لا تعلمون شیئا، من وقتی شما را از دامن مادر بیرون پرتافتم شما عقل نداشتین، شما فهمیش نداشتین، شما معرفت نداشتین. والله جعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. خدا گفت من بودم آن پروردگاری که برای تو گوش دادم، من بودم آن پروردگاری که برای تو چشم دادم، من بودم برای تو پروردگار که این عضوهای تو را دراز کردم، این عضوهای تو را راست کردم تا که تو عبادت پروردگارت را کنی، تا که این گوشها و این چشمها و این دستها را در عبادت پروردگارت صرف کنی. برای دروغ گفتن، برای غیبت کردن، برای مردم از ظلم کردن، برای بیرحمی ما تو را نفرستادیم، این اعضاها را برای اون ندادیم. یک برادر امروز سوال میکند که یک حاجی از یک برادر قرض میگیرد، میگوید که من دوام 3 روزه پولی تو را برقرار میکنم، لیکن چی است؟
لیکن از بین چند روز میگذرد قرآن بزنم، شریعت زنم میگوید که من پول تو را برقرار میکنم، لیکن پول برقرار نمیشود، ساعتی وعده کردگی وفا نمیشود. آیا خدا این چشم و این گوش برای این داد که بندگان خدا را فریب کنی؟ تو حاجی شده شرم نمیداری؟ چگونه من در راست تو نگویم که خر عیسی گر برش به مکه گرچه آید هنوز خر باشد؟ این را حضرت سعدی گفته. چخیل من در راست تو بر این حاجی نگویم این مصرع‌های بهترینه که حضرت سعدی گفتند. بد اصل گدا چو خواجه گردد ننکوست، بد اصل گدا چو خواجه گردد ننکوست، مغرور شود نداند از دشمن و دوست، گر دایره کوزه ز گوهر سازند از کوزه برون آورد که دروست. این گوشها را پروردگار گفت من برای فریب مردم ندادم، این چشمها را برای خیانت ندادم، این زبانها را برای غیبت و فریب کردن مردم من ندادم. تو چیزی را نمیدانستی. رسول اکرم گفت ای ابو جهل، این در نزد پروردگار من هیچی نیست. گفت بوجل این دوم نادرتر است. گفت آره حق بر آن قادرتر است. مردم همه نظارت دارند، مردم همه گوش دارد، مردم همه گوش ها به سوی مشت ابو جهل است. یعنی از اونجا چی صدا می براید؟ زمان بود مهربانی پروردگار نسبت رسولش بیدار شد، از میانی مشت او هر پاره سنگ ها داشت، از میانی مشت او هر پاره سنگ، در شهادت گفتن آمد دید و رنگ، لا اله گفت الا الله گفت، گوهر احمد رسول الله سوفت. از میان مشت هر یک سنگ لا اله الا الله محمد رسول الله گفتند. همه سنگ های مشت ابو جهل. چون شنید بوجهل، چون شنید از سنگ ها بوجهل و این، زد ز خشم سنگ ها را بر زمین. ابو جهل که این صدا را از سنگ ها که شنید، از سنگ بیجان وقتی شنید، در حال غضبناک شد و این سنگ ها را در زمین زد که شما هم حق نیستین. قدرت پروردگار را ببین. حضرت مولوی خدا رحمتش کند رومی میگه رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول اکرم از بالای چوب خرما منبرای ما واری زیبا نداشتند، از بالای خود خرما چوب خرما میبرآمد مردم موعظه میکردند. وقتی منبری نو برای پیغمبر خدا ساخته شد، حبیب خدا آن کنده خرما را ترک کرد، بالای این منبر برآمد. همون چوب بیجان، همون چوب بیعقل، صحابه پیغمبر میگوید مثل کودک گریه میکرد که حبیب خدا از بالای من پایان شد، حبیب خدا مرا ترک ساخت. همون چوب گریه میکرد. حضرت مولوی گفتن ببین رسول را استونی حنانه بشناخت، همون یک چوی بیعقل پیغمبر را شناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. لیکن ابو جهل آدم بود و بازم آدمش چی بود؟ دشمنی کرد. من چی گفتنی هستم؟ این برادری که از ما تکلیف دارد، همون برادرای پیشواهایی که دارین، از خدا بترسین. خدا بسیار قدرت بلند دارد. شما همگی کوشش کنین که ما همه یک جایه باشیم، یک جایه مردم از ضلالت و خرافات و بدعت و گمراهی مردم نجات دهیم. در بین ما و شما باید جدایی نباشد. خدای ما یک است، پیغمبر همه ما و شما یک است، قرآن همه ما و شما یک است. آن ناکسان که فخر به اجداد میکنند، چون سگ به استخوان دل خود شاد میکنند. محمد صاحب ایرانی میگوید هر کسی به اجدادش فخر میکند، هر کسی من فلانی هستم گفته در بین مردم خودش معرفی میکند، چون سگ به استخوان دل خود شاد میکند. مثل یک سگی که یک استخوان مییابد به همو افتخار میکند.
از این خاطر برادر عزیز و گرامی، قصه مولوی جنون خان معدن حاله، یک قصه از رسول اکرم بین فاطمه هست. همین خانت انشاءالله من باوری دارم هر ایشان و شیخی که باشد باور که بیدار می شود. بر روز حضرت سلطان ابرار بفرمود از لب شیرین شکروار به سوی فاطمه: ای امت الله، بترس از ذکر حق، بترس از حق، بگو ذکر آگاه. ببین روز فاطمه را میگوید حبیب خدا گفت ای فاطمه، گفت از خدا بترس، گفت همیشه ذکر پروردگار را بکن، دخترشان فاطمه را. ولی کجا چند پشتی او را گویم؟ دختری پیغمبری خدا، دوستدار یکی از دخترهای دوستدارش. من نازکی پیامبر زاده ام، من میان بندگان آزاده ام. من حضرت مولوی میگوید یکی مبادای ای فاطمه، نه نازی که من دختری پیغمبری خدا هستم، هیچ وقت نناز، میان بندگان آزاده ام. من به فردا از عمل پرسند بسیار، زیزاد و نسل کی پرسند هشدار. ای فاطمه فردا از عملت میپرسند، فردا از شرم و حیا میپرسند، فردا از عبادتت میپرسند، از زاده کی، پدرت کیست، از اینا نمیپرسند. حضرت مولوی گفتند، رسول اکرم گفتند مکن تکیه به من زینهار زینهار، که محشر روزی سخت و کاری دشوار. ای فاطمه به من تکیه نکن که قیامت بسیار روزی سخت است. در آخر حضرت مولوی میگوید چونین گفت آن سعید فقر خاتم، تو باشی از نسب میلافی هر دم. و حبیب خدا نسبت دخترش اینم میگوید تو باشی از نسب دارید می نازی. به این خاطر ما نازی به این نداشته باشیم، فقط به خدا ترسیمان در نزد مردم افتخار داشته باشیم، فخر کنیم. انشاءالله این ما و شما نجات میابیم. لیکن این برادری که به من مراجعت کرد، ما کو و ایشان میخواهد نمیخواهد، ما قبول کردیم، ما میریم همونجا انشاءالله. باز همون داملا را میبینیم، قطعش انشاءالله صحبت هم میکنیم. کنی ما مثال چی زلال و چی خلال آوردیم که مثال ما را نمیخواهد. ما را حکومتدارا میخواهند و پیشوا نمیخواهند. حکومتدارا ما را سلام میدهند، حکومتدارا ما را احترام میکنند. همه اونا بیچاره از ما دعا میگیرند همون جایی که من میرم. پیشواها نمیخواهند. خودتون خلاصه برارید. برای همین خدا هدایت چون کند، خدا توفیق شون دهد. خداوند همه حسد و کینه را از دل اونها دور کرده، در جای این حسد و کینه محبت و اخلاص خدا جایگیر کند. اینجا در سوال دویمی که این برادر از ما کرده است، آیا حضرت عمر خیام مینوش بود یا نه؟ حضرت عمر خیام مینوش نبودند دادرای عزیز، اگرچند که اون می که حضرت خیام در رباعیات هاش یاد میکند، این می مجازی نیست، می حقانی هست. این می از اون می نیست. اگر ما میتونیم که مصرعهای شعری حضرت عمر خیام از حافظ شیرازی پرسیم، او حضرت برای ما بیان میکند که آن می که ما در مصرعهای شعری میگوییم چی هست. المنت لله که در میکده باز است. بین حضرت حافظ میگوید شیرازی هزارها شکر که در میکده، این گویم جای دری که در اونجا می فروخته می شود، شکر که همون در کشاده است. این اگر ظاهرش گیریم، ظاهرش اگر تفسیر کنیم، همون در میکده جایی که عرق فروشی است همون را میگن. لیکن این حضرت بین که میگه هزارها شکر ای پروردگار به سوی تو که در میکده باز است، درش کشاده است. کدام در باشد؟ زان رو که مرا بر در او روی نیاز است. آن در میکده که من میگویم، آن در می مجازی نیست، می که مردم بیهوش و بی عقل میکنند، آن می نیست. آن دروازه و آن خانه را که من نام میگیرم، او این است، مسجد است، این جای ذکر است. میگوید المنت لله که در میکده باز است، زان رو که مرا بر در او روی نیاز است.
خمها همه در جوش و خروشند ز مستی، آن می که در آنجاست حقیقت نه مجاز است. خمها را بین میگوید خم وقتش دامین مثال می میپختند، مثال وای میگذاشتند تا که وای مثال گویم گرادوس پیدا کند، درجه پیدا کند، تا که بعد مردم از اون نوشیده و مدهوش میشدند. میگوید انا اون خمهایی که در داخلش می است، آن خمهایی که من میگویم اونها چند مجازی نیست بلکه حقانی است. میگوید خمها همه در جوش و خروش ز مستی، آن می که در آنجاست حقیقت نه مجاز است. از وی انا کن ببین می که امروز مثال گویم که جامعه ما و شما را فساد میکند، فرزندای ما و شما را از راه درست بیراه میکند، اشاره به اون می کرده حافظ چی میگوید؟ از وی همه مستی و غرور است و تکبر، و از ما همه بیچارگی و عجز و نیاز است. اون می تکبری و غرور و همه در اون می است. این می که ما میگویم همگیش بیچارگی و عجز و نیاز است. به این خاطر عمر خیام، این پدری چگونه که اعلان کرده بودیم خیمیا میگویم پدری خیمیا بود. این پدری بود که همون جدول مندلیوی که امروز دنیا دا مندلیو میگن عمر خیام خوابانیدن، انا اساسگذار انمون جدول مندلیو عمر خیام بود. نام نیوتن در روی دنیا مشهور، اولین قوه جاذبه را کی کشف کرد؟ عمر خیام کشف کرد. لیکن نام عمر خیام نیست، نام عمر خیام با مینوشی برآمد و نام اونها عالم. مرحمت پیشواهای ما چی ها کردند، خدا رحمتشان کنه. خدا نگه داره. رئیس جمهورم سفارش داد به نزدیکی، اگر یادتان باشد همین یک گویم 10 عصر پیش کتابهایی که از عصر ده این جانب کدام شاعرایی که داشتیم همگیش تاریخش دارم میبرایم، کیا هستند، چی خدمت کردن، با مردم همش شناس میکنن. این بهترین اقدام است. ما باید شناسیم که عمر خیام کیست. عمر خیام در دوره مکتب میانم ما نمیفهمیدیم این می عشق خدا است، نمیگفتن ما را. حالا که این شیخ سعدی را ببین، ابو علی بن سینا را میخواندیم نمیگفتن این حافظ قرآن است، نمیگفتن. لیکن امروز رئیس جمهور میخواهد که حقیقت اونها را به مردم شناس کنند. اینا کیها بودند، چی خدمت ها کردند. بسیار نیک است، بسیار اقدام خوب کردند. خداوند در این اقدامش همیشه ظفر و برار خدا نصیبش کند. دویم اقدامی که در پیش گرفتن، این برهم دادن سرتخته، برهم دادن 3 بیگه، برهم دادن 7 40 سال، اینها را در پیش گرفتن. امروز دیدن که مردم بی نهایت در بدر شد، شهر به شهر شد، اقتصاد مردم شکست، مردم قرآن و حدیث یک جانب مانده خرافات در رفتند. امروز رئیس جمهور میخواهد که مردم از قرآن و از حدیث خبر دهند. خدا همیشه در حفظ امانش نگه دارد. یک پشتیبانش ما هستم. من که را بر وقت میگفتم، اگرچه از پشت این سخنان ما چند قدر فشارات دیدیم، چند قدر عذابها کشیدیم، تو چیکار داری به 7 و به 40 و به 100؟ لیکن آخر باور کنین آزمون نیست، آخر آزمون نیست. اینا در گردن ما بار کردن، نامعلوم این دوست بود دشمن بود، چی خواست. مرحمت امروز اکثریت شما عذاب وای کشیدگی این، همه کشیدگی هستید. لیکن باز باوری دارم که از پس ما رفته با میگوین که ای خیلی با همه ای هم ممکنه یکان گروهی دیگه باشه. لیکن من از هیچ گروه نیستم. من از همون گروهی هستم که فقط آرامی میخواهم و فقط میخواهم که شما از مشکلات دور شوید. همون اسلام آسان و همون اسلامی گویم که عبارت از بیخراجاتی و عبارت اهمیت دادن به مال و ملک است، انا همون اسلام هم برای شما میخواهم.